دوش رفتم مسجد کوفه بدیدم روی منبر بود گرم خطبان شاهنشاه دنیا و دینم. گفت ای مردم سلونی من وصی مصطفایم، حاضر گنج علوم اولین و آخرینم. من علیم مالیم دانای اسرار نهانم، انجمارای سمایم کار پرداز زمینم. من به قرآن با بسم الله رحمان و رحیمم، مومنون و کوثر و تا قدر و یاسینم. آل عمران مائده اعراف توبه هود نوح، مومنون شورا و فتح و صافات و حشر و تینم. مقصد رمز علم نشرح لک صدرک منم من، زان که آرامش به قلب پاک ختم المرسلینم. مقصد ذات حق السابقون السابقونم، حجت الله وسیع رحمت للعالمینم. دست سرمد یار احمد ماه مفرد نور ایزد زیب مسند مهر امجد من امام العارفینم. عالم هستم دائم هستم حاکم هستم قائم هستم، واصل هستم فاصل هستم مرشد روح الامینم. تا قیامت گر شود تفسیر از نهج البلاغه، تا قیامت گر شود تفسیر از نهج البلاغه، نیست خطی از خطوط صفحه علم الیقینم. گفت قرآن چند باید زد به حبل الله جمیعاً، اهل عالم دست پیش آرید من حبل المتینم. یاد و خاک و آب و آتش در پی فرمان گذاری، در شمال و در جنوب و در یسار و در یمینم. من معز المؤمنینم، من معز المؤمنینم، من مذل المشرکینم، من بصیر بالعباد، من هدی للمتقینم. دردمندان را دوایم بینوایان را نوایم، دردمندان را دوایم بینوایان را نوایم، بی پناهان را پناهم بی معینان را معینم. من همان شاهم که شبها جای خواب و استراحت، مونس طفل یتیمم یار هر میران نشینم. روز یار خلق و شب هم بازی طفل یتیمم، روز یار خلق و شب هم بازی طفل یتیمم. هم نشینی با گدایی، هم نشینی با گدایی را به شاهی برگزینم. من نلیم من نلیم من نلیم
من لیا